سلام به همگی، امیدوارم که عالی باشین دوستان. مرسی که با نگاه زیباتون منو همراهی میکنین. چه آموزشی امروز براتون آوردم، فوق العاده. قراره که یاد بگیریم چطور مویی که مشکی خورده، کراتین داره، بوتاکس خورده، شرابی خورده، دکولوره میکنیم. تو این پایه میمونه، یه جا پایه 7 یه جا پایه 8 و بیشتر از این دیگه به پایه نمیرسه. با یه تکنیک خیلی ساده اما تخصصی بتونیم به پایه خوب برسونیمش. هر چقدر دکولوره روی دکولوره بزنین نمیتونین این استوپی که روی مو خورده توی رفله مزاحم نارنجی زردی رو خنثی کنیم. باید تکنیک بزنیم. چه تکنیکی بزنیم که بتونیم خنثیش کنیم؟ من اینجا هستم تا کامل بهتون آموزشش رو بدم و این مو رو به پایه مطلوب برسونیم، بتونیم رنگای روشن‌تر بدون زردی نارنجی رو این مو بذاریم. قراره که تکنیک ابداعی خودم، یعنی تکنیک دیسی که ترکیب خنثی کننده با پودر دکولوره در حین انجام کار هست، برای اینکه رفله‌های مزاحم رو خیلی خیلی بهتر و بیشتر خنثی کنیم، اینجا آموزش ببینیم. واقعیت این تکنیکی هستش که خیلی پرکاربرده و تکنیکیه که الان خیلی‌ها دارن ازش استفاده میکنن، ولی فکر میکنم بله هول و هوش 6 سال و نیم الی 7 سال پیش خودم ابداعش کردم و نتیجه فوق‌العاده‌ای ازش گرفتم که همیشه به دانشپذیرهام گفتم و اونها هم به دانشپذیرهاشون میگن و برای مشتریاشون اجرا میکنن. پس همراه من باشین، اصلا این تکنیک رو از دست ندین. شیر کنین، بفرستین برای دوستانتون، اونهایی که میخوان برای دوستانشون اطرافیانشون کار انجام بدن، اونهایی که خودشون تو لاین رنگ هستن. این تکنیک میتونه خیلی بهشون کمک کنه، چون معمولا خانم ها خیلی موهاشون رو رنگ‌های تیره چون راحت تره تو خونه میزنن، یا الان خیلی موها هستن که کراتین میشن، بوتاکس میشن، اما با محصولاتی که اورجینال نیست و با روش اتوکشی ناسالم باعث میشه مو استوب کنه و من رنگکار نتونم خیلی پایه رو بالاتر ببرم. پس این روش کمک میکنه که دیگه این مانع برطرف بشه. لایک کنید، سابسکرایب کنید، چون اینجا پر از آموزش‌های فوق‌العاده است براتون و حتما برای دوستانتون بفرستین. منتظر باشین بریم برای اجرای آموزش. اولین کاری که میکنیم نگاه میکنیم چه رفله مزاحمی بیشتر روی مو دیده میشه. اینجا ما نارنجی رو بیشتر از زردی میبینیم. رفله‌های مزاحم اینها هستن: نارنجی، زرد و قرمز که مزاحم کار دکولوره ما این که به پای بالا برسه. دقیقاً این رفله ها. نارنجی رو دارم بیشتر از زرد میبینم. طبق مثلث رنگ رو به روی نارنجی رنگدانه آبی هست، یعنی چیزی که نارنجی رو خنثی میکنه رنگ هایی هستن که رنگدانه آبی دارن. برای خنثی سازی داخل مواد دکولوره و توی مرحله دکولوره کردن و بلیچ کردن من نمیتونم از رنگ استفاده کنم، باید از واریاسیون استفاده کنم. درشت مولکول هستن و کلا خالص رنگ آبی دارن، دیگه گروه طبیعی کنارشون نیست. من یک پیمانه پودر آبی رو با 1/8 با 1 برابر و نیم یک پیمانه پودر آبی رو با 1 برابر و نیم اکسیدان 6% اگر مقاومت داره، اگر داره مقاومت درگیر میشه و یک کوچولو کیستان میشه، اکسیدان هم اکسیدان 3% همراه با پلکس هاست. ترکیب میکنم و به اندازه 1/8 از واریسون آبی استفاده میکنم که بهتر از برندهای ایرانی باشن، چون واریسون هایی که ایرانی هستن رنگ دونه هاشون خیلی غلیظ‌تره. مثلا این برند پیگار هستش. 1/8 واریسون آبی میریزم، ترکیب میکنم، کاسم میشه آبی ولی اصلا هیچ استرسی نداشته باشین چون ترکیب با دکولوره است. لایه به لایه میزنم، الان تو ویدیو هم بهتون نشون میدم. و این ترکیب واریاسیون با پودر آبی من که رنگدانه آبی رو بیشتر میکنه توی ترکیب من، بیشتر نارنجی رو خنثی میکنه. بیشتر رنگدانه آبی دارم، بیشتر خنثی سازی نارنجی دارم. اگر بیشتر توی زرد بود، پودر میتونم بنفش استفاده کنم با واریاسیون بنفش. ولی محصولی که میتونه نتیجه خیلی خیلی بهتری بهتون بده یک محصولی هست به نام بوستر برند کئون، ساشه‌ای هستش و توی شما یک پیمانه میتونین یه دونه از این محصولات رو که کامل ببینید آبی رنگ خالی کنید، هم بزنید و لایه لایه بزنید روی مو و جمعاً 60 دقیقه به مو مکس بدید. من الان میخوام از نزدیکتر هم مواد رو بریزم تو کاسه ببینید، هم بزنم و همین که شروع کنم به گذاشتن مواد روی لایه لایه مو که ببینید چطور دارم کار میکنم. پس از نزدیکتر موارد رو میبینید. یه دونه هم واسه چیز بگید.
خب لایه های 1 سانتی برمیدارم. لایه هام حتما نازک باشه. دیگه من بارها اینو گفتم که هر چقدر لایه های شما نازک باشه نتیجه بهتری توی کارتون میگیریم. اینجا میتونم از یک برد استفاده کنم. یک کوچولو از موادم رو که ترکیب کردم برمیدارم. برد رو میذارم که تکیهگاه مو باشه و بتونم خوب قلمم رو چپ و راست بزنم به خورد مو بره و موادم رو میزنم روی به این صورت لایه به لایه. اگر قرار بود که من ریشه رو بزنم اول ساقه باید به پایه‌ای که مد نظر منه، مثلا پایه من مد نظری که دارم 8.5 الی 9 هستش، به پایه کامل برسه در تو مرحله آخر من ریشه رو میزنم. میرم لایه بعدی. تقسیم بندیم هم یه تقسیم بندی 4 تایی هستش. یک تقسیم بندی 4 تایی دارم. پشت سر و بغل گوش میبینی مواد چقدر آبیه. میتونم با پودر آبی کار کنم ولی پودر آبی انقدر قدرت نداره به تنهایی که بتونه این رفله مزاحم نارنجی رو خنثی کنه. راجع به پلکس باهاتون صحبت کردم. شما میتونید توی شارژ هاتون یا شروع کارتون از پلکس ها استفاده کنین که پلکس ها کمک میکنن شما بدون آسیب یک مویی رو به پایه بالا بتونین برسونید. پلکس هایی که خب هستن اولاپلکس هست، زیرو پلکس هست، پلکس لینک، باند فیوژن که پلکس کئون هستش. اینها رو شما میتونید استفاده کنید و نتیجه خوب بگیرید. توی هر یک پیمانتون هم 5 الی 7 میل میتونید استفاده کنید که البته هر پلکس دستورالعمل مشخص خودش رو داره. یعنی شما باید ببینین که ساختی که اون پلکس داره بهتون میگه چند میل استفاده کنید. مثلا میدونم که پلکس کئون 3 میل باید استفاده بشه توی هر پیمانه، یا اولاپلکس امریکایی یا اماراتیش 7 میل باید استفاده بشه، یه سری پلکس ها 5 میل باید استفاده بشه. به این صورت موادم رو میزنم بغل گوشم به همین صورت. نگاه کنید. بهتر این لایه اول که لایه زیر هست شما داخل فویل بذارین که به گوش یه وقت چیز نخوره، دکولوره نخوره که بخواد ایجاد حساسیت کنه. یعنی شما موادتون رو میزنین یا از همون اول داخل فویل میزنین که گوش مشتریتون درگیر دکولوره نشه. مخصوصا خانمایی که سفید پوستن، پوست حساسی دارن، یه کوچولو ترکیب دکولور و اکسیدان میخوره خیلی سریع قرمز میشه و واکنش میشه. میبینید رنگ مواد رو چقدر آبیه. پودر آبی شما به تنهایی نمیتونه تا این حد رنگدانه آبی داشته باشه. هر چقدر این آبی بیشتر باشه خنثی سازی هم بیشتره. حالا از لایه های بعدی شما میتونین دیگه، چون کامل مراقبت میکنه این فویل از گوش، دیگه تو هوای آزاد انجام بدین، با برد انجام بدین به این صورت. کل مو رو که مواد زدم کاور رو میکشم و 60 دقیقه به مو مکس میدم. بعد از 60 دقیقه بهتون نشون میدم چقدر تونسته خنثی سازی کنه و آیا احتیاج به شارژ هست یا نه. ببینید بعد از مکس 60 دقیقه نگاه کنین. من یه تیکه رو پاک کنم.
با ویدیوی قبل مقایسه کنیم چه خوب کاور کرده. من دارم با دستمال نمدار پاک میکنم که قشنگ این آبی کم رنگ بشه، رنگ آبی مواد، و شما پایه رو ببینید قشنگ رسیده به پایه 8.5 و مو استقامت هم داره. میتونم باز شارژ کنم، یعنی مجدد یا با 6% یا با 3%. با دستمال خشک پاک کنم، چون اگه نیازه که شارژ بشه، یعنی میخوام به پای بالاتر برسه، حتما باید دستمال خشک باشه. دستمال خیس چون آب داره باعث میشه که چیز بشه، کند بشه، غیر فعال بشه. الان من میتونم شارژش کنم. مثلا این بالاها باز ببینید خیلی خوب، چون گرمای کف سر داره به پای رسیده. پایینا هنوز یه کوچولو زردی داره، نارنجیش خنثی شده. من با دستمال خشک پاک میکنم، مجدد شارژش میکنم و یه تایم مکس 35 تا 40 دقیقه میدیم و بعدش میتونیم ریشه رو هم بزنیم و 30 دقیقه ریشه رو مکس بدیم و بشوریم. حالا مجدد براتون تو این تایم من ویدیو میگیرم ببینید که پایه مو در چه حالیه. حالا اون سمت رو نگاه کنی، سمت بچه ها.